ابو جهل بدبخت، ابو جهل ملعون، ابو جهل که دشمن الله و رسول بود، از جای خود بلند شد، گفت چند تا جوان از چند قبیله میچینیم، چند تا جوان از چند تا قبیله ما انتخاب میکنیم، با شمشیرهای برنده در تاریکی شب هجوم می آوریم، محمد را در بسترش شهید می گردانیم. نعره تکبیر! رسول الله را در بستر شهید می کنیم و به قتل می رسانیم. در همین اثنا بود که شیطان که به صورت شیخ نجدی وارد مجلس شده بود، از جای خود بلند شد، گفت بهترین رأی و مشوره را تو دادی ای ابا جهل، ای ابوالحکم، بهترین مشوره تو هست، دیگر راهی وجود ندارد، باید محمد از زمین محو شود. اما نمیدانند که محمد خدای دارد، رسول الله حافظ دارد، محمد نگهبان دارد. اونها نمیدانند با چه قومی روبرو هستند، با چه شخصیت روبرو هستند که اسم او محمد است، محمد صلی الله علیه و سلم. گفتند دیگر راه نیست، بهترین مشوره ابو جهل است.